گزارش CM Pro در بازار ارز دیجیتال قیمت بیت کوین به محدوده 35,000 دلاری سقوط کرده است، اما هنوز خبری از شکسته شدن مقاومت 40 یا حمایت 30,000 دلاری بیت کوین نمی باشد. دولت چین بار دیگر خواستار برخورد با صنعت ماینینگ بیت کوین در این کشور شده است. دولت چین اعلام کرده که از سال 2026 جلوی تمام پروژه‌های پرمصرف را می‌گیرد، چون می‌خواهد تولید کربن و آلودگی‌های ناشی از آن را کاهش دهد. این خبر باعث سقوط 12% بیت کوین تا قیمت 30,000 دلار شد. به نظر می‌رسد سقوط قیمت اتریوم در نتیجه افت فعلی قیمت بیت کوین است که ناشی از برخورد مقامات چینی با ارزهای رمزپایه و اعمال ممنوعیت در استخراج آنها به دلیل مشکلات تولید کربن است. ارز بیت کوین منفی 8%، ریپل منفی 12%، دوج کوین منفی 7%، چین لینک منفی 13%، یونی سواب منفی 5%، لایت کوین منفی 14%، کاردانو منفی 11% و پولکادات منفی 5% نیز امروز به رنگ قرمز بودند. ارزش تجمعی بازار ارزهای دیجیتال از دیروز 8.7% کاهش یافته و به 1.6 تریلیون دلار رسیده است.